بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. امروز میایم درباره درس پنجم که وارایبل نیم یا نامهای وارایبل ها می باشد صحبت میکنیم. پایتون وارایبل نیم can have a short name. میگه وارایبل ها میتونه که یک نام کوتاه داشته باشه، مثل حروف انگلیسی مانند x y. مثلا میتونیم ایج بدیم، کار نیم بدیم، توتال والیوم بدیم. هر چی را که شما بغیر از کیوردها هر چی را که شما انتخاب کنین و قبول میکنه. میگه رول یا قوانین داریم که در وارایبل ها هست. میگه یک وارایبل ها ممکن باید با اندرسکور یا حرف ها باشه شروعش. میگه یک وارایبل ها نمیتونه با نمبر شروع شود. میگه وارایبل ها نمیتونه فقط الفابتیک نمبر یا حروف ها اندرسکور یا ای تا زد استفاده کنیم. میگه وارایبل ها میتونه که با حرف های بزرگ و کوچک هم باشه. میگه وارایبل نیم ها میتونه که در اینجا کیورد ها را ببینین، از سرازی کلیک کنین برایتان نشان میده کیورد ها را. دوستای عزیز این اگزامپل هاست. میگه لیگل وارایبل نیم یا را اگه کپی کنیم در ویس کد ما ببریم یا مشکل نداره یا را قبول میکنه. ایلیگل اینها را هیچ وقت قبول نمیکنه به خاطر که ما داش کار نداریم. فاصله ایجا نباید باشه، دونه عدد دونه نباید باشه. و اگه ایجا بر ما بگیم ایرار را بر ما میده. مولتی یا این کدام کار خاص نمیکنه. میگه به خاطر زیاد به خانوش میشه. کیمل کیس به معنای از ورد یا کلمه ها، از کلمه مابین یا کلمه دانش یک حرفش بزرگ باشه بس. پاسکال کیس به معنای حرف های اولش تنها بزرگ باشه بس. اسنیک کیس به معنای کل حرفاش کوچک باشه، در بین اندرسکور باشه. اینجا میایم اکسرسایز ها یا تمرین ها. میگه which is not legal variable name. کدام از این اشتباه یا غلط است. اینجا میگیم اینی اشتباه است، سر میگیم درست است. ادامه میدیم create a variable named car name and value. در قسمت داشته میکنیم car name، در قسمت کوتیشن میدیم value انتر بگویم بس. به می شکل آسانی که بود امین است. میگه create a variable named x، نامش x بده و قیمتش 50 بده. سابمیت میگیم. دوستان از ما یک تکنیک بر شما میگم. اگه مثلا یک سوال نفهمیم اینجا بگویم شو انسر برای ما نشان میده، مثلا همین چیز را که ما شمال کردیم. ادامه میدیم. داریم assign multiple values، assign کردن چند تا ولیو ها. میتونیم که چند تا ولیو را جدا جدا هم بیاریم، مثلا مانند از این که ما براتون یک مثال like this مانند این ال میکنم. مثلا یک نمبرش میگیم x, z, y is equal to apple, orange, pineapple. و در قسمت تو میگیم print نامای از یار میگیم x print x شد. اینالا میگیم print z print y. و در قسمت که رسیدیم میگیم run پایتون فایل. و در قسمت برای ما نشان میده که اپل است، اورنج است و پایین اپل است. این هم تکمیل شد. میگه one value to multiple variable. کامه میتونیم علامه مساوی را بدیم like this مانند این. میگه unpack a collection میتونیم تبدیلش کنیم به if you have a collection. میگه یک لیست تپل داشته باشیم، پایتون اجازه میده که extract بدیم وارایبل ها را. او را unpacking میگه. نامشه که یک مثال است. ما هم در قسمت اکسرسایز ها میگه
What is the correct syntax to add a value hello world to 3 in one statement? ما فکر میکنم که می دومی درست است به خاطر x مساوی است به y مساوی است به z hello world. اینمی درست بود. در این قسمت میبینیم که در این قسمت در بخش اولش هم کامه در دومش هم کامه انتر میگیم قبول میکنه. next question میگه fruits داریم اپل بنانه چیری است. میگه ABC مساوی است به fruits print A و در این قسمت اپل انتخاب میکنیم به خاطر که اپل نمبر A است. دوستان عزیز درس امروز معمق می باشه. صفحه را سابسکرایب کنین، ویدیو را لایک کنین و تشکر از حمایت های شما. اگر کدام سوال داشتین میتونین در کامنت ها برای ما بگوین. من در خدمتتان هستم.